بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. مولاي يا مولاي أنت المالك وأنا المملوك، وهل يرحم المملوك إلا المالك. مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب، وهل يرحم المذنب إلا الغفور. یکی از مناجات‌های امیرالمؤمنین علیه السلام به نام مناجات امیرالمؤمنین است که بسیار شیرین و بسیار پرمعنا، بسیار پرمغز و بسیار عاشقانه که ذات پروردگار عالم کوشش کنیم نزدان من مو شما روابط‌های اجتماعی و زیاده هی ملاقاتات دارید، مثلا دکانداری، کاروبار. یکی از فلسفه های ماه مبارک رمضان که در روایات هم ده انیه که شما یک خلوت های داشته باشید، یک تنهایی های داشته باشید. تنهایی خصوصا از سحری یک گنته پیش انسان بالچونه، نیم گنته پیش بالچونه، تمام تعلقات را، تمام ریلیشنشیپ ها را، تمام چیزها را کنار اشته، فقط دست سجده انسان بوره که خدایا ما میخواهیم که از تو راز نیاز کنیم، که از تو. بسیار شیرینه، بسیار شیرینه. الا بذکر الله تطمئن القلوب. و از من ماه مبارک رمضان این پیغام میده که خدا بسیار مهربانه، بسیار رحیم است. رحمت خدا بسیار وسیعه. خدا یعنی کی واقعا؟ خدا یعنی لا تقنطوا من رحمت الله، که از رحمت ازمتون ناامید نشو، از رحمت ازمتون ناامید نشو. ان الله یغفر الذنوب جمیعا. بارها مانی آیه را خواندم که پروردگار عالم میگه که از رحمت ازمتون ناامید نشو. و عزیزان من، او بنده خدا که در اکسیدنت شد، کوما رفت، خب میگه برو وقتی که سکته قلبی آمد برای من، هارت اٹیک آمد، میگه برای من سکته آمد، من در یک کنار شیشتم، نفسم بند شد، نفس ما بند شد. احساس منم که کسم نبوده، در تا بوده، در جایی بوده، کسی هم نیه. موقع که دیدم نفسم بو شد و دمنی قطار هستیم، قطار مانید. توجه که نزنم، قطار مانید من یک ترین مانیدی، ترینی که سامان مبرنه دبا نداره، سرش بازه. منی از موششتی و هزارها نفر در او راییه، هزارها نفر بلکه میلیون ها نفر منی از ششته منی یک ترین. البته وہ ترینی طرف میں کہ تشبیه میدادم که ترینه. آسمان رو که تو منی کدام طرفه عالی که تو کنی، اگر میشه برو باشی آسمان کدام طرفه شما اگر سوال کنی، آسمان باید. چندین مرتبه چندین نفرایی که مصاحبه اینطوری بس در من گوش کردم اینا که پس برگشت شد از این دنیا، اینا گفتن که آسمان روی بویشی بوده. والله العالم خبر نداره، ممکنه این اتستا و دیگه اونا خنده کنه. خب برحال اینها تجربه خوب بگه که گفتم در انگلیش میگه نیر دیت اکسپریانس، مرگ موقت. این میگه مو رایی میتره، هم آرام هم سریع، مشاهده مگر میتره. هم آرام بالا آدم بولا هم سریع.
یا سریع موره انسان تیز موره یا چیه؟ آرام موره. سریع و آرام دو متضاد چیز است، تکرار داره با بین خود. یکی بنده خدا میگه مو آرام استه لیکن منزل در زود میرسه. بسیار میگه ما وحشت منم، بسیار بدنم، نه ما وحشت کدوم. خبر دارم در ذهن کی میندازه منجی مگه بوی خدایا رحم کن. 4 اسمای الهی را یا لا اله الا الله، یا اله الا الله، همین طرف زی یا رحمان یا لطیف، اسمای اعظم الهی را مگه ما بیان مگم زمزمه هم. این بنده خدا توجه که لازم چون موضوع اسمو گناه شناسیه. مگه ما خانواده خود وقت نمیدادم، افرادی خانواده خود وقت نمیدادم. زن ما کسته گلدوست بود، گلار خوش داشت، باغچه خوش داشت. یه وقت که میمد که بایی مورو بود تفریح ببر، یکو پارک ببر، یکو جای ببر. ما گفتم نه، من دیم خستهیم. از کار که تنها میمدم خودم ما رفتم. اگر اولاد ما مثلا چلو مرغ میخواست گفتم پیسه نیه، لیکن دبورو که است خود با تنها چلو مرغ را نوش جان میکرد. به شدت نیاز محسوس کردم که خدایا نسبت به خانواده من چقدر کم لطفی کردم و خانواده و فیملی و یک جای ششتوی فیملی چقدر لطف است از پروردگار عالم، از طرف پروردگار عالم. انسان کد فیملی خود بشنه، انسان فیملی خود وقت بیده. کجا که زن باید کد شوهر کو جنگ کنه، کجا که یک شوهر کد زن کو کسا جنگ کنه، توهین کنه دیگه خود، به احترامی کنه دیگه خود، توجه نده به طرف دیگه خود. لذا اصلا من توجه که گناه در هر جایی که باشه و هر صورتی که باشه، در هر مکانی که باشه، انسان رو نابود مونه. گناه یعنی چی؟ گناه یعنی که رحمت خدا، یعنی خوب توجه کنید، گناه میخوایم توضیح بدم. چون انسان از اراده خود با اختیار خود گناه را انجام میده و گناه یک عملی هسته که مخالف ضد اراده و اختیار خداوند متعال است. 1 2 چون خدا الله نور السماوات والارض است، خدا نور است زمین و آسمان. تو که گناه انجام میدی از دایره نور خدا، الله نور السماوات، از دایره تو خارج میشی، در ظلمات موری، در تاریکی قرار میگیری، انسان از گناه ها، از معصیت. شما چرا باقی باید گناه کنی؟ شما تو خیلی اثرات گناه در او دنیا یک طرف، اثرات گناه رو ما باید در دنیا هم متوجه شونیم که ما بارها گفتم. چی میگه امام ششم ازمون؟ یقول الله، یعنی خدا گفته یقول الله عز وجل اذا عصانی، خداوند متعال گفته وقتی که یک بنده از من عصانی، مرا معصیت مونه، من عرفنی، با وجود زیکه مرا میشناسه. معنی دی موها خدا را میشناسی تا یک گردی بگی خدایا روزه میگی چون که خدا را خبر داریم. یک انگریز، یک اوزی، یک ایتیست، یک کسی که ملحد است و گناه شما فرق داره و معرفت نداره و اطلاع نداره. خدا چی میگه؟ امام صادق از زبان خداوند متعال اذا عصانی من عرفنی، میگه من خبر داره که میشناسه مرا. چی میگه؟ سلطت علیه من لا یعرفنی، میگه ما افرادهایی را بر ازی افرادها مسلط منم که اونها خدا را نمیشناسن. عزیزان من در وسیع کران پیمانش تو کنیم این مایه بیروان یک حکومت که موضوع کار نداریم،
در ریزه پیمانشی که خدا مسلط مونه یک آدمی بدبخت را برستو معنیشی باز اوقات ریزه شدی ترسته. اگر تو گناه پی گناه کردی ممکنه یک دوستی ملحد تو گرفتار ریزه شدی، کنار تو، اطراف تو، دوستاهای تو اونها ملحد باشه، اونها ایتیست باشه، اونها از خدا دور باشه، اونها از دین و از انسانیت دور باشه، مواظب باش. اگر میگردی اطراف دوستاهای قرار داره و بعد از بدان که درو گناه منی، یکی از آثار شی. و توجه کنید زنی من، ما میخوایم یک نکته باز بگم بس خطر. شما تو که گناه یک ظاهر داره، گناه چی داره بگین کدوم؟ یک ظاهر داره. ظاهر یعنی چی؟ just like مثلا his body یعنی body شی. مثلا اینی کیمرا اینی स्टैंड است بظاهر سے پایه داره، لیکن درون از این پایه کسی گفت تو که سیما آیا خدا چی آیا این مگه باطن چی. ظاهری از ما میه، درونی از ما چیه؟ رکایه. اگر پروردگار عالم امی ظاهری از ما شماره درست نمکت ما چی میشه واقعا رکها. شما تصور کن که انسان چی بدم نجور میشد. امکان داشت که انسان را اصلا موی دیگه توقف نکنی. باطن خون آلوده دیگه نه، تمام جان مو وجود مو تامیش رگ خون. एगो कसं देते चिरफार की मुना इंसान उल्टीश माये देगा दिल की बाल मुसल एगो गज़्ज़ात नाजुक तबीयत माँ में खायूं रीशे गुनाह रबुकम खुदम गुनाह रीशदार व खतरनाक थरा ये तो फस्ता ये आदम शराब गुनाह कबीरा है लेकिन दज़ाज खुशी मो ताल्लुक दरा एक शराबी درست معصیه خود ممکنه کم خراب کنه، مست کی میشه. یک نفر ممکنه شراب نمخوره، شراب جور مونه، باغ داره، شراب را چیکار مونه؟ پیلاو مونه. از شما سوال توجه کن، اول نه خطرناکه یا دویم نه؟ دویم نه. چرا؟ چون که اول نه مخوره، دویم نه درو پیلاو مونه. خب ای دو. سه اسی قدر خطرناک تر کسانی هست سوسایتی افرادها گناه را رواج میده. یعنی چی؟ یعنی معروف را به جایشی منکرات میره. شراب بد نیه. یک آدم ممکنه شراب درست کنه لیکن بعضم خبر باشه که شراب بده، مجبوریه مگه ما مونم خبره. یک آدم چیکار مونه؟ شراب را بدشدویش را دمنی سوسایتی به عنوان یک خوب چیز پیش مونه. یعنی دیگه مانا منکرات را رواج میده، معروف را کارهای خوب را از بین مبره. این خطرناکه. این بخشیدنش بسیار سخته. بخشیدن یزی کسی که گناه را رواج میده و نه گناه را رواج میده عزیزانی من سروران عزیز، بلکه گناه را با کار خوبه. معنی چی؟ مودی از بستی که شما گناه انجام میدی، غیبت کده غیبت ها امروز غیبت بریم غیبت معلوم نموشه. یگو کسی که روی بریز مو غیبت کنه، یگو کسی که روی بریز مو تهمت بزنه، یگو کسی که روی بریز مو یگو کسی چغل خوری کنه، سخنچینی کنه، او بجای از او خوشحال شدیم او چی میگی؟ چوب، خاموش. یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. پولتیشی بخشی. یک کسی که باید مقابل شما درو بگه غیبت نکو، یه بخش معذرت بخوان، غیبت نکو، تهمت تو مگه نزن، عیبی مردم را نگی، چغل خوری نکو، سخنچینی نکو، هی درو تو رو گفتم ورا تو میگی تو چی کار؟ معاشی یا سوسایتی کی جفشی بیزی صورت تبدیل چونه که کسی تو رو وعظ و نصیحت کرد و تو رو بگی تو را چی کار؟
आइंदा तूरा चिकार ये गुनाह मने मुआशरा जन्म निगरा ये गुनाह मने मुआशरा बेवजूद माया कि अजुबा कस जुर्अत नदर कि गुनाह ख्याल करना बल्कि गुनाह मुझे कारी खूब वामी तशुदा मने मुआशरा इस्मो हमी तशुदा मोहा ऐबहाई मर्दुम ज़्यादा तवज्जो मिदिम मोहा गुनाहाई मर्दुम ज़्यादा तवज्जो मिदिम कारहाई मर्दुम तरफ ज़्यादा तवज्जो मिदिम तरफ इसको तवज्जो ना मिदिम मादची गुनाह मुब्तला हस्तुम मादची बदबख्ती मुब्तला हस्तुम मादची पस्ती के मुब्तला शुदुम मादची गिरफ्तार नफ्स अम्मारा शुदुम ये कि इस गुनाहाई के बिस्यार तबाह मुना इंसान रा ऊ गैबत कि बारहा मा गुफ्तुम माय में खाइम इल्लत गैबत रदिम शौबुगुम खाली तित्वाइज मुगुम खत्म होना एक अगर मो इल्लत र खबर शुदिम अगर मो अमु फैक्टर्स ऑफ गैबत र खबर शुदिम बैक बाइटिंग मुगा बैक बाइटिंग देख इंग्लिश अमु बैक बाइटिंग का फैक्टर शिन मो खबर शुदिम मो मेतनी तरफ इलाज तवज्जो भी दी चुन बार हल मादी शब गुफ्तुम ये गुनाह कद्दिगा गुनाह रब दरा एक चरमो गैबत मुनी बावजूद ऐसी खबर से गैबत छिया बाला दिखे गुनाह कबीरा है बावजूद ऐसी खबरी इल्ला छिया एक बाज़ अफराद हाँ आदत तजस्सुस दरा तजस्सुस सरक मुना गुफ्ते फारसी ज़माना दखानहाय मर्दुम निगाह मुना हज़ हालात मर्दुम मिखायब बाखबर सुना हाँ ऐसा आदत ची खबर अस फलानी ची खबर अस खाने फलानी अगर ये गो खबर दशी मिलाओ नशना शौखाओ न मोरा बाजानी तरह लिज़त गैबत की मुना आदत तजस्सुस दरा है मनीष आदत तजस्सुस है बाय तरफ अवल आदत तजस्सुस को तवज्जो भी दर था गैबत नकना चरा चुन के माँ वक्त की तजस्सुस कदम आई अजी करबलाई र खबर शुदुम अजीर खबर शुदुम अजूर खबर शुदुम पस माइन गिरी यासीर मुगुम गिरी मेदिया मुगुम गिर आबिद मुगुम गिर फलान मुगुम गिर सैद रमजान मुगुम गिर तमामी मुगुम मौजूदी करनी है ना इल्मी मोबाइस को मोना मुनी लाजिम माँ वक्त गिराफ्तुम इतला पैदा कदम बरे को लाजिम में दानुम क्या और मत्रह कनुम बयान कनुम बरे दुइम नफर लिजा बाज़ अफराद हाँ तजस्सुस गरस्त है इल्मी नफ्सियात उन्हें की साइकोलॉजिस्ट है उन्हें अमीर मुगन बाजिया तजस्सुस बाबा चिकार दे खाने मर्दुम चिकार दे इधर मुश्किलात जन शुई शोहर चिकार दे शुमो चिकार दे दयग मसले दुबिरार हाई मर्दुम छंगावा छंगाव एक के मतालिब ज़ियादत है दो कसानी की गैबत मुना माबैन चिक एहसास से हकारत है मुमकिन एक तरफ हमें कर रहा है पैसादार दौलत दरा इल्म दरा मने मुआशरे के एहतराम दरा इर एहतराम ना मुनाकस एक एहसास से हकारत आलिम खयू नफरी की अस तरीके के एहसास से हकारत माबैन ची पैदा शुदा शख्सियत जरूरत थरोर करना शख्सियत जरूरत खराब करना खुद को मुगा तखलिया की मुगा ये बचाव के मुगा कि शोर मुना परवाना दरा बेल जीख बिजना अगर जीख न जद बजीद कलानी के मुमकिन है जीख बिजना बेल आल जीख बिजना खुद को तखलिया करना सियाद के कारकुर मुगा नशना बरे रेजा औलाद हा जीख के बेल बिजना ना खूब जीख बिजना है कि कलार की आहिस्ता आहिस्ता 12-11 साल शुरू कुछ नरम मोशा अलबत्ता नहीं कि अलबाई सवारी जो कुश्ती भी WWF और बस बुकिन आ जगह गुफ्त ना वो मतलब वो जहां बा जाएगा उनकी जीख बिजना किस लिजा एहसास या कारत को मेखायब बुर करना तखलिया करना गैबत शुरू में निगाह इल्मी नफ्सियत दो से फजाई खाना इन मगा सोशल थ्योरी किसता मगा नाम शिया नौनी थीसिस को लिखाई कदम और मगा के लर्निंग ऑफ सोशल थ्योरी या आमी तरान वो ये कि दमने खाना बच्चा रेजा बच्चा
زود تقلید مونه، شاهد است. باندروا نامشی باندروا بود. این یک سوشل تیوری را بیان مونه از خاطر اولادها که ما تیسیس خوب این لگایی دارم که چرا دمانی ایشین ممالک منی یورپی ممالک چرا شوهرها یعنی هسبند وایلنس من اگینست وومن چرا یکی زلت هایشی فکتور سے زیاد است. یکی زلت هایشی که او بابی خورمین کرنے کی ایکیش درو ٹھپ مونه ایکیش درو ٹھپ مونه دو میزه تمام روز ای آهسته آهسته ام خوی و خصلت را که مشاهده مونه میگره. بس کلان کی شد امو عادات پدر خورا که یک مردانه فکر داشته علی ایم میخوای چکار کنه اون اپلای کنه. فضای خانه اتمسفیر خانه اگر عزیزان من غیبت باشه اولاد یاد میگیره یا نه؟ یاد میگیره. مو فضای خانه مو دینی نیه، من فضای خانه مو احترام نیه. زن شوهر ده فلان خان خلاف فلان فیملی خو رشتہ دار خو هی شروع مونه اولادا مگه ٹھیک ہے کہ بابے میں مگه درو ایکے میں درو مگه عادت پیدا مونه. ای دو. 4 آتش انتقام. یگو کس ناجائز کدالی ای وش نہیں سکی ورو پورا بکشا. آتش انتقام از طریق غیبت شروع مونه خود کو تخلیه کدو باز پور خو میگره ای مادی تو یہ انتره و انترسته ناجائز تومت ها را برش میزنه. این غیبت که تومت نتامش یک مرحله وار است دیگه، شدت و ضعف داره. آتش انتقام غیبت و مقایسه کردنشی قدیگاه. بابا تو اگر میگنی که یک نفر کامپیوتر اپریتر است، تو میگنی یک نفر کاروبارش خوب است، تو اگر میگنی پیسهش زیاد است، تو چرا کدازو کمپیر مونی مقایسه مونی کمپیریزن مگه دیگه نه؟ خود مهنت نمونه و آدم خودش مهنت نمونه زحمت نمیکشه تا امروز لم داده خانه تا امروز لم داده اور میگن یک روز بعد صاحبی گاڑی شد صاحبی خانه شد فلان آلی چی کار نه؟ ای سیالداری هی بجای که عملی مقابله کنه نمیتونه بیچاره پیسه نداره. این مایه از طریق غیبت مقابله شد اور خراب نه که منیشی شکمشی حسد هم است. ای 5 آخر نشی ایه که وابستگی دوستی و اجتماع و جمعی از دوستان. آقا دیده بعض اوقات بعض از دوستان که است 4-5 نفر جمع میشن یه دیگه خوش داره ریزه بودن از ریزه تا کلان را جمع یک گروه وابسته شده به یک دیگه خون یک دیگه خون خوش داره میخواه که دیگه خون بندار کنه. الان که تو میگنی خود تو مذهبی هستی لیکن امی که در گروه ازو کتابتی تی میگنی اونج غیبت هست او غیبت نکو عزیزانی من برادران اونا گوش نمونه. استی تو چیکار میشی؟ تو هم انوالو میشی ملابس میشی به غیبت. چرا؟ چون ترس داره که اگر ما در اجتماع نرفتم اجتماع از گیرم تو تامونه دوست از گیرم تو تامونه جرأت نداریم که اونها رو بگیم که نه غیبت نکن. ما خود در مقابل 5 دانه دوست 10 دانه دوست 20 دانه دوست کیا؟ خدا از زنیم. پیش دفعه گفتم در خدمت شما یک ویدیو جور کردم کسانی که غیبت مونه برای خواهرام امروز گفتم کسی که غیبت مونه کسی که در بیماری غیبت مبتلا باشه 40 روز بگین چند روز در انگلیش بگین چند روز آفرین تک بیاد چون بمونه 40 روز تمام اعمال تمام کارهای خوب ما دکاتیس کی موره از او فردی که مو غیبت کردم. پس بفهم حساب بزن که اگر امروز ما غیبت را کردم مثلا خدای نخواسته از آقا 40 روز که ما در منبر مورم تمام ثواب ما چی میشه؟ دکاتی آقا که رفته در انشالله که بعد از 100 سال که در عالم برزخ موره حساب کتاب میشه مگه اینی در ابو طالب 10 مجلس 20 مجلس در ایام
ماه مبارک رمضان تو خواندی؟ میگه کجا خواندم؟ ما عالم نبودم. نه میگه مولانا صاحب برید کذا تب خلاف تو چیکار کرده بود؟ غیبت تو کرد. کربلا رفتم کاتیزی، ما کربلا زحمت کشیدم، مهنت ما کردم، زحمت ما کشیدم، کربلا را کسته ناجوریش ما دیدم. ثواب کاتیز کی نکشته؟ آقا. خب حال شما توخی نه؟ بس میگی خدایا تو چرا مشکلات در برای میری؟ امروز که ما غیبت ازیر کنم، سبا از ماستر کنم. 40 روز عبادت ما ازی، بس 40 روز بعدی که ما میخوایم عبادت شروع کنم، واسه کی مورا؟ باز ازی. بس میتر غیبت کده برم، معنیش اینه که اگر 60 سال زندگی کردم، اصلا ما عملی ندارم از زنی ما. عملی ندارم. تمام ده کاتی مردم دادم. از صبح کسته کار کو زحمت میکش برای روی کامپیوتر شده چیمای تو کسته درد کدا غیاسی ها شوگی مشه اینوایس کو پیسا رہی کو پیسا که کاتی کسته سید رمضان آقا رفته بابا کار ما کدوم پیسا اینوایس درو کاتی دیگه کس میندازی از مالک خو سوال مونه دیگه آقا صاحب کسته رنگ زحمت و اسپری تمام یک چیمار درد سرخ خدا نخواست البته گفت پیسه در اکاونت دیگه کس برای چقدر آدم زور میده صحیحه نه؟ خب آقا غیبت هم میاد لذا کوشش کنیم عزیزان من سعی کنیم گناه را پلیدیش خبر شد پلیدی گناه را مو باید خبر شد دیر خونه شد آقا ختم شد نه؟ خداوند متعال توفیق بده عزیزان من که حقیقت گناه را مو بفهمیم و ریشه گناه را بفهمیم کد غیبت فضا را خراب نکنیم شخصیت های انسان را ترور نکنیم و از بین نبریم کریر یک انسان را از بین نبریم انشالله دو دنیا رو سفید باشیم مانند کی مانند بزرگای ازمو اولیاء واقعا اونا بسیار زحمت کشیدند یک جای رسیدن مانند غلام حسینی یا غلام رضای تبریزی که یک عالمی که بود امام رهبر بسیاری از علما ایره یعنی مو بزرگیش قبول داشت یک عالم دیگری که بود او عالم برزخ و چشم بصیرت چی واز بود او میگفت 100 دنی از ما هر از ما کده یعنی از ما ولی 100 دنه پیدا میشه لیکن غلام رضای تبریزی دخل ما کس مانند از کس پیدا نمیشه میگه روز بارش بود باران بود بسیار تیز در تبریز بسیار شدید میگه شاگردش میگه ما دنبال کردم که آقا کجا موره نصف شب تمام که خواب میشه اما میخور کنار میله ما بارش بسیار شدید باریشه طرف آسمان دعا میکنه خدایا ما اهل تبریز را میشناسم اینها از صبح تا شب زحمت میکشه مال حلال مخوره و این شدید بارش اگر از خاطر گناه غلام رضا هسته این نقصان زیر دست ما برسنده چون منی از تبریز دیگه گناهکار نیه فقط گناهکار مایم مگه الان که علما در بارش چی میگم گزی ولی پیدا نمیشه این کلان حسن ظنی ازی است که نسبت به افراد تبریزیان مگه خدایا این عذاب که تو نازل کرده شدت باران این از خاطر گناه های از ما است روح نقصان گناه بارش را به طرف از ما بگیر مفهمی از زنی ما این ولی اولیاء از مونی تر بوده مو چی کار مونی مونگی خدایا عذاب نازل کو برای فلان نفر عذاب نازل کو برای فلان نفر خدای خانه در تباہ کو خدای خانه در تباہ کو فرق تحکیم ماه رمضان اینی درس ها هست که ما خود تبدیل کنیم اللهم انا نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم العز الجل الأكرم يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك پروردگارا بحق محمد و آل محمد قلیل عبادت را قلیل مجلس را از مو از برادران که زحمت میکشن
قبول بفرما. خواهران، پدرها، مادرها، جوانها، عزیزان که تشریف دارند حاجاتشان را برآورده خیر بفرما. اموات منتظر است از آن من، بسیاری از اموات پیشنه سال بودن، امسال نیست. خدای تمام اموات را عالم برزخش آسان بفرما. اهل بیت علیهم السلام را به کمک از اینها برسان. امام زمان را خدایا به ظهورش تعجیل بفرما. به ظهور آقای مو همراه با آمدگی مو تعجیل بفرما. پروردگارا به حق محمد و آل محمد، اونایی که اولاد ندارند عزیزان مو، اولاد نوری خانه هسته، نقل خانه هسته، بسیاری از افرادها برادرای از مو التماس دعا کده. خدایا اولاد صالح به زودی زود امی ما عنایت بفرما. خوشخبریش آنها را به زودی زود برسان. پروردگار عالم اتحاد، اتفاق، یگانگیت را بین قوم، بین مؤمنین و مؤمنات زیاد بفرما. خدایا توفیق گناه شناسی را به ازمو نصیب بفرما. برای تمام اموات، گذشتگان، شهدا، مرحوم مغفور تازه از دنیا رفته برادر عزیز ازمو برای آقای شیر را، برای تمام از گذشتگان علیهم اللهم یقرأ الفاتحه مع الاخلاص والصلوات.